استاد گفتن آیا اکسوس حلال است یا حرام؟ حلاله، اکسوس حرام نیست برادر عزیز. اکسوس چیزی مست کننده نیست. این علاقه او را به یک حالت آوردن که دیگر او مست نمیکند، برعکس فایده آوره. و حتی بینید که در بسیاری از بالای گوشت ها و سلات ها و دیگر استفاده میبرند که هم برای هضم، برای حل کردن بسیار مقصد فایده کلان میباشد. سلام علیکم برادرها. برای آدمایی که بوماشو در میکنن، پا ریماتیزم شدگیان، به حد یاردم خوب میکنه، برای خورد کلانان یاردم خوب میکنه. مزی سیاه دونه همچنین کولکوین هستای، منتالین گیرش هستای، کپسولش هم هستای. اصلا برای آدمای کلانسان به حد یاردم خوب میکنه برادرها. برای پدر و مادر اگر زکاس کنی باشه توجیکستان روان میکنه. مزی سیاه دونه توزش هستای، باز نشون میدم برادرها که ببینید. انشاءالله که یاردم به حد خوب میکنه. کدمی در کار باشه زنگ بزنه، مرحمت برادر زکاس کنه. اومد ماه شریف رمضان در خوب به حد ارزون شدگیان و پسپت نکنه باز مجلس. بابای حاجی، مادرم از دنیا گذشت، بینماز بود، حتی یک بار هم سرش سجده را ندید. ما فرزندا چیکار کنیم؟ خدا مادرمون رو میبخشد. انشاءالله برادران عزیز، ناامید شدن در کار نیست. انا به سبب ترک نماز حقیقتا آدم گناهگار است. آدم گناهگار می شود، زیرا ترک یکی از نعمتهای خدا کرد. لیکن معنای او را ندارد که این آدم مقصد ابدی در پیش الله مهربان عذاب میکشد یا این روی جنت را نمی بیند. نه، این اعتقاد ما و شما نیست. برای همین انشاءالله شما در حقشان دعا کنیم برادرای عزیز. اگر دستان میرسیدگی باشد، یگان آبادی و یگان خیر و یگان نیکی و یک چیزی را کنین و ثوابش بر همین مادرتون ببخشین. بالای قبرش روید، در حقش مقصد بالاش آیت‌های قرآن بخوانین، اونجا دعا کنین، از الله مهربان خواهش کنین که کمبودی ها و لغزشاش الله مهربان بخشیده کنه. انشاءالله می کارها را کنین، از خدا امید است که الله مهربان میبخشش. بابا جان، در نماز در پا محسی داشته باشی، بعد نماز اگر محسی را از پای کشی طهارتت میشکند یا نه؟ اگه این چند قاعده ها دارد. اصلا همین محسی اگر در پامون باشد خیلی قاعده های نازک دارد. برای همین ایار هم فهمیدنم کم کم ممکن برای آدما مشکل باشد. لیکن یک کار است که اگر من مثال سحر وقت طهارت میکنم، طهارت یعنی پای هاما میشوم، طهارت یعنی بطون میکنم، بعد از اون محسی هاما میپوشم. انا که در همین بین آلی مقصد طهارت من نشکسته. تا همون طهارتم نشکسته نه، اگر همین محسی هاما یعنی بامدادم که خواندم، اگر با محسی اگر از پام بیرون شم که کنم، طهارت من شکستگی نیست. اگر یگان جا هم که بیرون برآمدنی هم که شوم، آلی طهارتم که نشکسته است، با میتونم همون محسی را مقصد با بپوشم و با رفته اگر یگان جا که پیشین خانی هم کشم، پیشین من میخوانم. انا وقتی که اگر برادر عزیز پیشین خواندم و بعد یکی مبادای طهارتم شکست، انا اینجا وقتی من طهارت میکنم و بالای محسیم دا که محس میکشم، انا وقتی که بالاش دا محس کشیدم، بعد نماز عصر ما که خواندم، بعد عصر اگر وشت ای پام با بکشمش، همینجا طهارتی همون محسی ها میشکند. طهارت خودم نه، با ایسر اینا پاما میشم، هر دی پاما میشم و با محسی را ایسر اینا میپوشم. همین یک مسئلهش شما فهمین. انشاءالله این چند نوع مسئله دارد. لیکن همین مثال که به همین است، من سوال که به همین بود جوابش گفتم. دیگر شخصی سوال کرده است: امام وقتی نمازش رو میخواند و بعد به یادش میزند که طهارت ندارد، در همین جا باید همه نمازشون از اول خوانند؟ نه،
اگر وقتی امام یک جماعت کلان مثال انا مردم در امامتی کردو بعدا فهمید که مقصد وای طهارت نداشت. همین حالت ده همون امام خودش ایسر طهارت میکنه، نماز خودش ایاده میکنه ولی نماز مردم مقصد مردم ده اعلام کردن شرط نیست. نماز اون مردم الله مهربان قبول میکنه. استاد جان میگن که در دوره های پیش یک شاه بهشتی را در روی زمین ساخت است. این درست است یا نه؟ اگه ایران نسبت میتونم با همون نمرود لعنت الله علیه که گویا در روی زمین جنت ساخت و خواست که مقصد همونجا داخل شود، لیکن به همون مقصدش نرسید. ولی تا حال به جنت نرفته که مقصد جانش خداوند در بالای اسب گرفت. خلاص هر خیل همین خیلی حکایه میکنن، لیکن اینا اصل ندارن. شخصی که تنها نماز میخواند میتواند که با آواز بلند نمازش رو خواند. آدمی تنها گذار برادرای عزیز میتواند نمازاش یعنی نمازهای 5 وقتش خواب بلند بخواند، خواب پس بخواند. برای آدم تنها گذار یعنی بلند کردن و پس کردن آواز یگان مقصد زیان و ضرری ندارد. فقط این نمازها را پس خواندن و بلند خواندن خاص امام و جماعت است. لیکن اگر ما نماز قضاییمون اگر خوانیم این حالت حتما پس میخوانیم، لیکن 5 وقتامون فرقی ندارد. اگر بلندم که خوانیم یگان زیانی ندارد اگر تنها گذار باشیم. خب میگویند که بعد دست را شستن آبش رو اگر تکی گناه است آیا این حقیقت دارد یا نه؟ مقصد بعضی ها طهارت میکنن و مثلا با پلاتینسا بگیم یا دستاشون خاک نمیکنن، بلکه میستن همین خیل تا خودش خشک شدنه. ولی در این باب حدیث ها هم از مادرمون میمونه هم در امام بخاری آمدگی است که وقتی حضرت غسل کردن و برای او مقصد یک دستمال دادن که بدنش پاک کند، پاک نکرد بدنش. لیکن این معنای او را ندارد برادران عزیز که ما مقصد بدنهامون خشک نکنیم، همتا ایستاده کی خودش خشک می شود. خب یعنی این از ضرورات نیست. اگر با به شرطی که یگان خوف باشد که مقصد همو به حالت طری بدنش یگان خنکی در ما یا زیادشوی بیماری ما باشد، این حالت حتما واجب است که ما سلامتی ما حفظ کنیم. برای همین امروزها که برادرها به اون وقتها و به اون ساعتها و به اون بگیم هواهایی که او زمان بود اگه موافق و مطابق که نیست، امروز ما نمیتونیم که یعنی وقتی من طهارت کردم حالا که در باب طهارتش نآمده است، فقط در باب همون غسل آمده است. برای همین یعنی ایستاده خودش خشک شود این ضرور نیست. ما میتونیم در حال مثلا طهارت کردیم همون پلاتینسا قطعی خودمون پاک کنیم و مثال پوشیم بریم در نمازامون خوانیم. یعنی از ضرورات نیست برادران عزیز این مسئله. کسانی که گرفتاری بیماری روحی میشوند خودکشی میکنند آیا آنها حرام میبرند یا نه؟ وقتی آدم بیمار باشد دست به خودکشی که زد وای عذر دارد، یعنی عذر او همون بیماری شه، برای همین او را نمیشود گفته که وای حرام مرده است. لیکن هر کسی که اگر بیمار نباشد و برای همین دنیا و مشکلات دنیا و مشکلات مثال خانوادگی و برای اینها اگر دست به خودکشی بزند، وای به حال اینها که حال اینها بسیار در نزد الله بده. بسیاری از امام ها غیر امام ابو حنیفه دیگه امام ها آدم خودکشه حتی جنازه را اجازت نمیتن که جنازه شو نخونه. خب
بابا جان من 5 سال پیش در راه بد بودم. به پدر و مادر بزرگ شدم. از دین بیخبر بودم. یک بار خدا را بسیار دشنامهای بد کردم. حاضر صاحب شوهرم. از دین با خبر شدم. نمازم را به وقتش میخوانم. بسیار دعا میکنم. سخت پشیمانم. توبه زیاد میکنم پیش خدا. آیا خدا این گناه مرا میبخشد یا نه؟ بله مادر عزیز، وقتی نفری از خدا، از الله اگر آگاهی نداشته باشد، برای او نافرمانی، سرکشی، حقارت، اینها مقصد ازش که البته که جهل و جاهلی و نادانی که دارد، این کارها برای اینا انجام دادنش خیلی آسانه. ولی زمان برادران عزیز، شما که وقتی آگاهی پیدا میکنین، وقتی که شما از الله مهربان ببینین، مثلا یک محبت و میل هاتون پیدا می شود و به سوی الله مهربان توبه میکنید، خداوند گناه های شما را می بخشد، حقارت های شما را می بخشد. این الله بسیار دوست می دارد بخشیدن. این من در حدیث خواندم که الله مهربان دوست می دارد که وقتی که ما به طرف او طلب مغفرت کنیم، دوست می دارد که ما به سوی توبه کنیم. ببینید میگه اگر به شرطی که شما حتی اگر گناه نکنین و توبه نکنین، من نفرهایی را می آفرم که گناه میکنن و توبه میکنن و توبه شون من قبول میکنم. یا طلب مغفرت گناه میکنن، مغفرت گناهشون میکنم. برای همین مادر عزیز، انشاءالله شما صدقاً توبه کنین، خدای مهربان شما را قبول میکنه. دیگر برادر زنگم زدن و همچون سوالم کردن که داملا گفتن ما از حق زنداری و شوهرداری خدا برکت تیاد میگه که ما بسیار چیزها را فهمیدیم، لیکن بر همون زنهایی که بیشتر در مردهاشون مقصد گپگردانی میکنن، بینین در برابر مردک مقصد یعنی هر گپی که میگه تیز بر اون مردک یک جواب میگردونه، یعنی خودش داشته نمیتونه، صبر نمیکنه. همین زنها را مقصد یک نصیحتی کنین. من خواهرای عزیز، من این چیزا درک میکنم که چگونه که شما از شوهرهاتون شکایت میکنین، اگر همین خصلت در کدام است باشه، یعنی وقتی در برابر مرد یک گپ میزنه، وقتی جواب او مردک هم میگردانی، وقتی در حال مقصد در یک گپش دو گپ جواب میگردانی، تو هیچ وقت روزی خوش نمیبینی. من برای تینا خواهر عزیزم این گپ میزنم، هیچ وقت روزی خوش نمیبینی. بسیار برای چی تاجیکای ما میگن سری خم شمشیر نمیبرد. ولی بینین مادرای عزیز، اگر هم مردک یگان گپ هم زد، بینین یک گپ زد، دو گپ زد، اگر شما در برابر او وقتی که چیزی نمیگیم، ببینین خاموش میستی و اگر چنده که تو داری قدرتی که بر او مثال جوابی گپش بگردانی، وقتی خاموش میستی، باور کن خواهرای عزیز، در دل همون مردک هم با یک دوستداری و با یک حرمتی تو پیدا می شود. برای همین زنی که وقتی که گپ گردان باشد، زنی که مقصد بسیار میگد، این گونه زنها را من برای شما میگم که مردم دوست نمیداره، دوستش نمیداره. اگر برای خاطر همین زمانم با او زندگی هم کند، با او مقصد خیلی علاجم که نداشته باشد، لیکن در قلبش نیست محبتی او زن. ببینید وقتی مردک اگر زن دوست نداشت، بسیار کارهای نیکی را که مردک میخواد در حق زنک بکنه، از بس که دیلش که بعدش میبینه نمیکنه.
یعنی از بسیاری کارهای خیر خواهرای عزیز شما از پشت زبانتان محروم میشید. در تلویزیون یک اکتیور داریم به نام علاءالدین. اگر دیده باشین شوخی های علاءالدین گفته یک برنامه هست. ولی همین شوخی های هم همش همین زندگی ها گرفتگیه. وقتی دخترش می آید، اگر دیده باشین، من دیدم، وقتی دخترش می آید و از شوهرش شکایت میکند، مادامی که اکو مادرش که فعلی دخترش می داند که سبب پیش کردنش، سبب مقصد همون مردک حرمت نکردن دخترش که زبان دخترشه، بعد میگد که من تو را میگد یک مصلحت میتون، من این مصلحت را میگه از مقصد مادرم گرفتگی بودم، یعنی مادرم بر من همین مصلحت را داده بود، یعنی خودم که مادام مصلحت مادر ما گرفتم بسیار خوشبخت شدم. اکترم دخترم همین مصلحت میتون. دخترش میگه چی مصلحته؟ میگه هر گاهی که همین مردک گپ زدن از سر کرد، تو در دهنت گفت یک علف نامش میگیرد، همون ریحانه میگین یا پودینه میگین یا نیازبوش میگین، همون را در دهنت گرفته و قپیده و را خویدن میگیری، یعنی یگان حرف نمیگوی. کو ببین چی میشود. بعد یک مدت وقت همین دخترک میآید، اکیرا جنابی بگیم علاءالدین این نقشه بازیده سه میآید، وقتی دختر خوش میگه چیل، میگه همون مصلحتی تو را گرفتم، بسیار وقتم خوش شد. یعنی برادرای عزیز و گرامی، حقیقتا همون دهن پوشیده هزار تیلا، این چی مثل همین چی معنی داره؟ دهن پوشیده هزار تیلا، انا معناش انا میگه که تو همون مبلغ هزار تیلا و از او بالا را صاحب میشه. وقتی که خواهر عزیز در برابر مردک مقصد گپگردانی نکن، هیچ وقت مقصد مردک با سخنی بسیاری بد آزرده خاطر نکن. انشاءالله هم به این روزهای نیک میرسی. خب سوال دیگر دادن، گفتن ما در عائله 4 دختر و 5 پسر هستیم. پدرم دائما میگوید که دخترانم مرا نگاهبین نمیکنند، ولی ما صاحب شوهر و فرزند هستیم. به اجازت شوهر کاری کرده نمیتونیم. آیا ما دخترها در همین جا گناهگاریم؟ اکو پدر و مادر گیله میکنن، لیکن باید پدر و مادرها از زنهای شوهردار، از دخترکای شوهردارشون باید گیله نکنن. شما اگر به شرطی که یعنی همون خدمت دختر در کار باشد، از شوهرش اجازت بگیر، بگو داماد همین دخترک مرا یک 3 روز نمیمانی که من همینجا نیازی به همی دارم، نیازی به همی دارم، یک 3 روزه 4 روزه را همینجا یک لباسکام تازه کنه، یک خانه و درم تازه کنه. اگر همون شوهرش اجازتش داد بسیار خوب، اگر اجازت هم که نداد، پدرها و مادرای عزیز شما در اینجا خفه نشید، شما خفه نشید، بلکه ای بچه‌هاتون طلب کنین. وقتی بچه‌هاتون باشد بگذار خدمت شما را بچه‌ها کنن، کلین‌هاتون کنن، انشالله اینش نور بالای نور میشن. برای همین خواهرهایی را که شوهراشون اگر اجازت ندادن، اینجا در این خواهرای ما گناهگار نمیشوند. برادران عزیز و گرامی، در اینجا با سوال و جواب ما خاتمه میبخشیم. از الله بسیار بسیار مهربان خواهان او هستم که خداوند در عمر ما، در جان ما برکات و خیرش نصیب گرداند و این سوال هایی را که من خواندم، خدای مهربان ثواب این لحظه هایی که ما در این گردی سوال و جواب نشسته بودیم در نامه اعمال ما و شما نویسنده گرداند. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.